زیادتر از دوستای ما به این فکر هستند که گرافیک دیزاینینگ صرف جور کردن تصاویرتان است. سفید کردن رویتان، جور کردن پوستر. خود زیادترشان به این فکر هستند که گرافیک دیزاینینگ is a waste of time. مگر این قسم نیست. گرافیک دیزاینینگ بخشای زیاد داره، مثلا still image design, video editing, video graphic design, motion graphics, 3D modeling, 3D designs, rendering, environment design. همه از اینا در ادارات مختلف استفاده میشه. مثلا still image design. کسانی که ماهر در still image design هستند تمام پروفایل های کمپانی ها رو که میبینین توسط یک still image designer ساخته شده که در اون معلومات درباره کمپانی، درباره میشن و ویژن اونها، آدرس اونها تمامشان در پروفایل اونها موجود می باشد. تمام لوگوها را که میبینین توسط یک still image designer ساخته شده. بنرها را که میبینین توسط still image designer ساخته شده. سافتورهایی را که still image designer استفاده میکنه عبارت از فوتوشاپ، ادوب ایلاستریتور و کورل را نیز می باشد که فوتو ادیتینگ و راستر ایمیج دیزاین توسط فوتوشاپ پیش میبرند و وکتور دیزاین را توسط ایلاستریتور و کورل را پیش میبرد که فرق اونهایی است که راستر ایمیج در سایز کوالیتی خود از دست میده و راستر وکتور ایمیج دیزاین که است کوالیتی خود از دست نمیده وقتی که سایز اونها را کم یا زیاد کنیم. Product line. It uses vector curves and shapes to build and design objects, going from simple icons to logos, maps, and more complex illustrations, going from your ideas on paper to a finished digital work of art. New Smart Sharpen greatly enhances the sharpness of your image while minimizing noise and halo effects. We also have a completely new upsample option that allows your images to be enlarged for many purposes. بخش دیگه گرافیک دیزاینینگ ویدیو ادیتینگ می باشد که زیادتر از اینها در میدیا، در تلویزیون و در نشرات وظیفه خود پیش میبرند. ویدیو ادیتورها زیادتر وقت سافتورهایی که استفاده میکنند ادوب پریمیر پرو می باشد که توسط ادوب پریمیر پرو میتونن که ویدیو را کات کنه، صدای اونها را صحیح کنه، دیگه بک‌گراند میوزیک برته. اکثر خواندن‌ها هم توسط ادوب پریمیر پرو ادیت میشه. موشن گرافیک دیزاینینگ هم یکی از بخشای ویدیو ادیتینگ است که در موشن گرافیک دیزاینینگ میتونیم که ما اینترودکشن ویدیوز، اوترو وقتی که ویدیو خلاص میشه چی باید بیایه، لور ترد، هم از اینها در سافتوری که کار میکنیم ادوب افتر افکت می باشه. وقتی که شما ادوب افتر افکت و پریمیر پرو را یاد داشته باشین یک جای مناسب وظیفه خود اجرا کرده میتونین. After Effects is a digital visual effects and compositing software, and it is actually used in post-production processes in filmmaking, video games, and television production. Among other things, After Effects. بخش دیگه گرافیک دیزاینینگ 3D دیزاینینگ می باشد. 3D دیزاینینگ در فوتوشاپ هم است، در ایلاستریتور هم است، در افتر افکت هم استفاده شده که در اینا بسیار کم یک تاش داده که میتونین مشکل خود حل کنین. مگر استاندارد 3D دیزاینینگ از خود سافتورها داره و بخشای مختلف داره که اونا استفاده میشه. مثلا سافتور اول است سینما 4D. سینما 4D یک 3D دیزاینینگ سافتور است که در او ما کامرشلز را دیزاین میکنیم. میتونیم که دیگه چیزا را هم مدل کنیم مگر سپیشلی با کامرشلز استفاده میشه. سافتور دیگه که مربوط 3D دیزاینینگ است 3D Studio Max می باشه. استفاده سافتور 3D Studio Max در آرکیتکچر زیاد می باشه که در اونا میتونن نقشه خود پیش از اینکه بیلدینگ جور شوه 3D از اونا رو ببینن که چه رقم معلوم میشه. سافتور دیگه که مربوط 3D دیزاینینگ است به نام آتودسک مایا می باشه. در آتودسک مایا تمام انیمیشن ها رو که میبینین، کارتونی رو میبینین، 3D کارتون 3D رو میبینین، تمام از اینا در سافتور آتودسک مایا و یک سافتور دیگه است به نام بلندر. تمامشان در این دو سافتور دیزاین میشه. این بود یک شرح مختصر درباره گرافیک دیزاینینگ. So graphic designing is not waste of time.